مادر مادرا شیری سفیدم دادی، دنیا به امید است و امیدم دادی. تا بر سر من چی آید از بیش و کمی، تو در سر گهواره نویدم دادی. مادران عالیه یک دانه دنیا شما، چشمه آب و حیاتی زندگانی ها شما. مهر گرمی مادری را در جهان ارزش نیست، مادران در این جهان معنی ها شما. با کنج صندلی بنشسته شبها مادری پیرم، تو شاید جامه دامادی می دوزی به صد نیت، که روزی توی دیده در قد من بشکنی ارمان. ببینی تا برنگ نو به حسن نو جوانیت، به آن دستان لرزان شرفمندت بمیرم من. نیابد چشم کم بینت به جستن چشم سیزن را، بلرزد دست پر اعجاز تو در قبضه پیری. ولیکن باز می دوزی تو دسترخوان گل دوزی، که روزی معرکه در بین مردم آبرو گیری. چه دنیایی است دنیای امیدی تو، ایا مادر ایا مادر. نهان و پردگی بگذشت دوران جوانیت، حیاتت در گسیل و پیشواز زندگی طی شد. بکن با گوشه قرص سفیدت پاک اشکت را، به دنیا آدمی یک بار می آید به پای خود. به آه تابناکت از کجا عکسی صدا جایی، ایا مادر ایا مادر. وطن در سینه ام با این بزرگی، به مانند دل موا گرفته است، که گویا چون رگ خون از دل من به صحرا راهی نو دریا گرفته است. صفی امواج همچون سطر شعر شود انشا برای دفتر دل. ستاده راست گویا که سارش به مثل پاسبان بر در دل. درون سینه من بیش از زور است، درون سینه من که و صحراست. درون سینه من که سار است، درون سینه من نیم دنیاست. وطن در سینه ام با این بزرگی، به مانند دل مأوا گرفته است، که گویا چون رگ خون از دل من به صحرا راه نو دریا گرفته است. زمین داری زمان داری تو امروز، جهان در جهان داری تو امروز. سرودی تو به کنج دل نهان است، چو پروازی عقابان به نشان است. در این ایام ملک نازنینم، تو را در صبح خورشیدی ببینم. در این روزی تو من آینده یابم، شبم همراه و همراهش شتابم. چو مادر تو بزرگ و پایداری، که اول داری و آخر نداری. تاجیک مو یک دل و جانم، پرتوی یک صبح تابانم. شعله یک ماه شام افروز، نور یک خورشید تابانم. وحدت ما اقتدار ما، وحدت ما افتخار ما. هموطن هستیم و خرسندیم، همتنیم و ریشه پیوندیم. با تمام مردم دنیا همدم و غمخوار و دلبندیم.
وحدت ما اقتدار ما، وحدت ما افتخار ما. تاجیکستان خاکی اجدادی، مرز بخت و کشور شادی. از پریشانی تو امین باش، در قبای سبز آزادی. وحدت ما اقتدار ما، وحدت ما افتخار ما. خانه امید دنیا کشورم، کشوری پهناور و بختاورم. زین سعادت ها سر به گردون برم، حافظی آزادی بحر و برم. می سرایم صلح را در ساز صلح، تا شود دنیا پر از آواز صلح. صلح چون خورشید تابان هر سحر، می شود از کشوری من جلوگر. جمله عالم را جهت زیب و فر، نور پاشد بر سر نوع بشر. می سرایم صلح را در ساز صلح، تا شود دنیا پر از آواز صلح. وطن وطن سیرشتی من، بقا و سرنوشتی من. زمین و زرد و هشتی من، بهشتی من بهشتی من. دیروز بعد باران تیر و کمان برآمد، بیرق نوبهاران پرتفشان برآمد. از قطره های باران در آفتاب تابان، رخساره در نمودش ابر کمان برآمد. با رنگ های دلکش، با چهره منعکس، حسن زمین دمیده فوارسان برآمد. از تمام این و آن گم کردگان، زشتر نیست در روی جهان. زانکه گم کرده زبانی مادری، حرف گوید با تو با چندین زبان. حرف نگواری گم کرده است، باد نه یارگردوی گم کرده است. یا امید سروری گم کرده است. زهر باد شیر مادر بر کسی، که زبانی مادری گم کرده است. این دیاری تاجیکستانی من است، مادری دلبند و جانانی من است. من بمیرم از برایت ای وطن، میکنم جانم فدایت ای وطن. سنگ خارایت برایم گوهر است، من بگیریم از برایت ای وطن. وطن در سینه ام با این بزرگی، به مانند دل مأوا گرفته است. که گویا چون رگی خون از دل من، به صحرا راه نو دریا گرفته است. صفی امواج همچون سطر شعرم، شود این شاه بر روی دفتر دل. ستاده راست گویا که حصارش، به مثل پاسبان در بر دل. تاجیکستانی عزیزم، کشوری زیبا من، کشوری زیبا بهار و مادری یکتا من. در کنار زنده ام من با زبانی مادری، تاجیکستان مادرم خانه آبادی من. تاجیکستان فخر دارم با تو من در زندگی، با بدخشان با همه سوخت و با ختلان زنده ام. آل سامان زنده ماند در دلی ما کودکان، رودکی و به علی هم لایق شیرین زبان. به نورش گرچین خورشید خاور، فرا گیرد جهان را سراسر. نمیگیرد ولی آن برابر، به این پرقوتی با مهر مادر. فقط مادر به هر گرما و سرما، همیشه بر سری گهواره ما. نکرده میجه ته بنشسته شبها،
کلان کرد چنان بگرفته در بر وجود است چون به فرزند است پیوند برا خواند به خود جان و جگر بند اگر خال خرد بر پای فرزند دلی مادر می شود محزون مقرر برای فکر یادی پر امیدش برای حرمتی می سفیدش و جان هم خدمت و حرمت کندش نباشد تا که چشمش هیچ گهتر به نورش گرچه این خورشید خاور فرا گیرد جهان را سراسر نمی گردد ولیکن آن برابر با این پرقوتی با مهر مادر فقط مادر به هر گرما و سرما همیشه بر سر گهواره ایما نکرده میژه ته بنشسته شبها کلان کرد ای چو جان بگرفته در بر وجودش چون به فرزند است پیوند و را خواند به خود جان و جگر بند اگر خار خلد بر پای فرزند دل مادر شود مخزون مقرر برای فکر و یادی پر امیدش برای حرمتی موی سفیدش با جان هم عزت و حرمت کندش نباشد تا که چشمش هیچ گهتر مادر جانی عزیزم جای گرفتی در دلم همان قدر مهربان تو هستی در دل و جان دمی که من وطن گویم به وصف آن سخن گویم دیار در نظر دارم که با آن شاد و آزادم به هر کویش گذر دارم رسد همدم به فریادم تاجیکستان نامی نکی است چو جانم دارم اراده است کتاب است آینه روزگار که یابی در آن رازها آشکار چنین همنشین گر به دست آوری نشاید که بگذاری و بگذریم با همین ثبت نوبتی برنامه مهرنامه ما انجام می‌یابد و بار دیگر خاطررسان می‌نماییم که امروز ما یک جای با گروه ایجادی قرار داشتیم در مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی رقم 30 شهر پنجکند به نام اسماعیل سامانی تا برنامه‌های من بعد ما را انتظار باشه.